اگه بعد کلی زحمت روی یوتیوب هنوزم ویو خیلی کمی میگیری، دلیلش حتما این نیست که محتواهات بده. ممکنه به این خاطر باشه که ویدیوهاتو درست آپلود نمی‌کنی. تو این ویدیو یه بار برای همیشه تمام تنظیماتی که خودم قبل آپلود ویدیوام روی یوتیوب انجام میدم و نشونتون میدم که همین تنظیمات کمکم کردن روی اولین ویدیویی که تو این چنل گذاشتم تا الان 274,000 تا ویو بگیرم و الان فقط با 3 تا ویدیو چنلم به 20,000 تا سابسکرایبر رسیده. پس قبل اینکه دکمه آپلود ویدیو تو بزنی حتما این 4 تا کار رو انجام بده. مهمترین چیز توی آپلود ویدیو برای یوتیوب تایتل ویدیوته، چون هم اولین چیزی که الگوریتم براش مهمه و در اصل موضوع ویدیو تو از روی تایتلت میفهمه و هم مخاطبات به خاطر قولی که تو این تایتل بهشون دادی کلیک میکنن. مشکل بزرگی که الگوریتم یوتیوب با تایتلای فارسی داره ترجمه است، یعنی نمیتونه دقیق بفهمه که منظورت از تایتلی که به فارسی نوشتی چیه و نمیتونه درست ترجمهش بکنه. اینو میتونید تو چیزای عادی روزمره هم چک بکنید. هوش مصنوعی که روزانه باهاشون چت میکنید خیلی چیزای فارسی رو کامل نمیفهمن و درک نمیکنن، چیزایی که عامیانه ما هر روز استفادهشون میکنیم. این میتونه باعث بشه که الگوریتم یوتیوب توی تایتلای فارسی یکم سردرگم بشه و نتونه درست محتوایی که ساختین رو به مخاطب هدفتون وصل کنه. و چون توی سئو یوتیوب تایتل ویدیوتون از همه چیز مهمتره، این قضیه میتونه همون اول که ویدیو رو آپلود میکنید آمارتون رو خراب بکنه. حالا میخوام یه ترفندی بهتون یاد بدم که خودم بعد کلی ویدیو آپلود کردم پیداش کردم که هم کاری میکنه الگوریتم بهتر تایتل ویدیوتون رو بفهمه و هم کاری میکنه مخاطباتون رو بیشتر ترغیب بکنه که رو ویدیوتون کلیک کنن. قبل نهایی کردن تایتل ویدیوت برو توی گوگل ترنسلیت و متن کامل تایتل تو به فارسی بهش بده. حالا ببین متن فارسی که بهش دادی و چجوری ترجمه کرده و اون منظوری که واقعا داری رو کامل میرسونه به انگلیسی یا نه. اینجا تا میتونی کلمات فارسی تایتل تو تغییر بده تا بالاخره متن انگلیسی که میگیری به بهترین شکل ممکن موضوع ویدیوتو توضیح بده. اینجوری میتونی مطمئن بشی که الگوریتم یوتیوب موضوع ویدیو تو به بهترین شکل ممکن فهمیده. چرا؟ چون گوگل ترنسلیت دیگه بیسیک ترین مدل ترجمه‌ایه که در حال حاضر وجود داره و هیچ گونه ارتقایی توش به وجود نیومده و هوش مصنوعی به صورت کلی بهتر از گوگل ترنسلیت هم حتی ترجمه میکنن. دیگه وقتی گوگل ترنسلیت بتونه تایتلتون رو کامل و درست ترجمه بکنه، الگوریتم یوتیوب هم به احتمال زیاد میتونه. حالا نکته دومی که اینجا باید بهتون بگم اینه که حواستون باشه متن فارسی تایتلتون بیشتر از 6 تا 7 کلمه نشه و این 6 تا 7 کلمه هم از تو جیبم در نیاوردم. تیم ویدیو کیو بیشتر از 9 میلیون تایتل مختلف توی چنل‌های مختلف آنالیز کردن و چک کردن ببینن ویدیوهایی که بهترین آمارو دارن تایتلشون چجوریه. بهترین ویدیوها بین 6 تا 7 کلمه بوده تایتلشون. این قضیه هم یه دلیل منطقی داره. اگه تایتلتون بیشتر از 6 تا 7 کلمه باشه خسته کننده میشه و مردم نادیدش میگیرن. اگر هم کمتر از 6 تا 7 کلمه باشه اون مفهوم و منظوری رو که باید برسونید کامل نمیتونید برسونید و اون قلاب خاص خودشو نداره و نمیتونه مردم رو ترغیب بکنه که رو ویدیوتون کلیک کنن. 6 تا 7 کلمه به اندازه کوتاه هست که حوصله مردم رو سر نبره و کاری بکنه که مخاطب تایتلتون رو بخونه و اینقدر بلند هست که بتونه مخاطبتون رو هوک کنه و کاری بکنه رو ویدیوتون کلیک کنه. بعد اینکه از این دوتا قضیه برای تایتلت مطمئن شدی، الان تایتلت تبدیل شده به یه جواهر، ولی یه جواهر خالی کارو برای تموم نمیکنه. یه جواهر خفن به یه حلقه طلایی هم احتیاج داره تا کامل بشه. این حلقه برای آپلود ویدیو میشه دیسکریپشن ویدیویی که توی یوتیوب آپلود میکنید حتما باید این 4 تا بخش اصلی داشته باشه. اول از همه پاراگراف اول دیسکریپشنتون حتما باید یه خلاصه خیلی کوتاه از چیزی باشه که توی ویدیوتون گفتید. این پاراگراف اول برای دیسکریپشنتون مثل یه هوک کلی میمونه. بخش بعدی دیسکریپشنتون بعد این پاراگراف اول حتما باید یه جوری باشه که کسایی که اومدن توی دیسکریپشن ترغیب بشن بزنن روی لینکی که براشون گذاشتین. یعنی این مثل یه کال تو اکشنه که اینجا بهترین کار اینه که لینک یکی دیگه از ویدیو خودتون رو بذارید که جلوتر توضیح میدم. بعد این دوتا بخش سوم دیسکریپشنتون باید شبکه‌های اجتماعی دیگه‌تون باشه. مثلا اگه تلگرام، توییتر، اینستاگرام یا چیزهای مختلف دیگه دارید اینجا باید بذارید. و در نهایت توی چهارمین بخش هم برای الگوریتم یکم بازتر می‌کنیم که موضوع ویدیومون چی بوده و توش چیا گفتیم. من خودم برای محکم کاری بیشتر این بخش چهارمو میذارم، چون ویدیو فارسی همونجوری که گفتم خیلی خوب ترجمه نمیشه و ممکنه محتوای ویدیوهاتون کامل و به درستی به الگوریتم منتقل نشه. این قسمت هم همیشه
من انگلیسی مینویسم. حالا بذار همین الانم خیالتون رو راحت بکنم که من برای دیسکریپشن یه تمپلیت آماده ساختم و خودم ازش استفاده میکنم توی ویدیوام که هر موقع میام یه ویدیو جدید آپلود میکنم فقط یه سری چیزاشو تغییر میدم. این تمپلیت رو به شما میدم که برای خودتون شخصی سازیش بکنید. ولی برای اینکه بتونید از این تمپلیت استفاده بکنید باید این 4 تا بخش دیسکریپشن خودتون کامل فهمیده باشید که بتونید برای خودتون یه دیسکریپشن کامل بنویسید. پس حالا دونه دونه این 4 تا رو براتون توضیح میدم. اول از همه 2 خط اول دیسکریپشنتون حتما باید یه توضیح کلی راجع به محتوای ویدیوتون باشه. این قسمت شبیه اون خلاصه داستاناییه که برای فیلم و سریالا میذارن که طرف قبل اینکه ویدیو رو ببینه، قبل اینکه فیلمو ببینه، سریالو ببینه، اون خلاصه داستان رو میخونه ببینه دوست داره این سریالو ببینه یا نه. یه خلاصه خیلی کوچیک که به صورت هوک اینجا مینویسینش. ولی نکته خیلی مهم این قسمت اینه که حتما این بخشی که مینویسید باید زیر 95 کاراکتر باشه. یعنی مجموع حروف و خط فاصله‌ای که میذارید کلا 95 کاراکتر بشه که جلوتر توضیح میدم دقیقاً چرا. جدا از این تا میتونید از کلمات کلیدی و کلید واژه‌ای که توی تایتلتون، توی ویدیوتون، توی اینتروتون استفاده کردین اینجا بذارید. این میتونه به الگوریتم هم کمک بکنه. ببینید اینا چیزایی نیست که خیلی دیگه اجباری بشه بگم اگه اینو نذاری دیگه ویدیوت نمیره بالا و اینا. ولی من هر بار برای اینکه محکم کاری بکنم و به خودم بگم که دیگه هر کاری از دستت برآمده کردی این کارا رو هم انجام میدم. پس توی این 95 کاراکتر تا میتونید از کلید واژه‌ای که توی تایتل و تامنیلتون استفاده کردید اینجا بذارید. این میتونه کمکتون بکنه توی سرچ هم یکم بیاین بالاتر. حالا برای بخش دوم من هر بار لینک یکی دیگه از ویدیومو میذارم و قبلش یه قلاب میذارم که مخاطبو ترغیب بکنه بره یکی دیگه از ویدیوم هم ببینه. حالا دقیقاً چرا برای بخش قبلی گفتم باید حتما 95 کاراکتر باشه؟ به خاطر اینکه اگه دقیقاً از 95 کاراکتر استفاده بکنی و دیسکریپشن تو این مدلی که گفتم بنویسی، توی بخش دوم مخاطب بدون اینکه مجبور بشه بزنه روی دیسکریپشن که دیسکریپشنت باز بشه میتونه کلیک بکنه روی لینک ویدیویی که گذاشتی و از همینجا بره ویدیو بعدی تو ببینه. این شاید به نظر خیلی چیز کوچیکی بیاد ولی توی مارکتینگ حرفه‌ای هر قدم اکشنی که از مخاطب کم میکنی چندین برابر نتایجو برات بهتر میکنه. یه نکته خیلی باحالی هم که اینجا بهتون بگم اضافه بکنید اینه که لینک ویدیویی که میذارید اینجا رو حتما از توی یکی از پلیلیستاتون کپی بکنید. اگه این کارو بکنید طرف وقتی میزنه روی ویدیوتون میره توی پلیلیستتون و اون ویدیوتون رو میبینه. در نتیجه هر کدوم از ویدیوهاتون رو که تموم میکنه بازم یه ویدیو دیگه از خودتون پلی میشه براش. اینجوری یه ویو رو تونستین تبدیل بکنید به چند تا ویو و این یه دیتاییه که خیلی برای الگوریتم یوتیوب مهمه. یعنی شما تونستید کاری بکنید که یکی از ویوراتون بیاد توی چنلتون و چند تا از ویدیوهای چنلتون رو پشت سر هم ببینه. این به الگوریتم یوتیوب یه سیگنالی میفرسته که میگه آقا این چنل یه چنل با کیفیته، چون خیلی از مخاطبا اومدن توی چنلش و چند تا از ویدیوهاشون رو پشت سر هم دیدن. و این همونجوری که گفتم یه فاکتور خیلی خیلی مهم برای الگوریتم یوتیوبه، چون این نشون میده که شما یه کریئتوری هستین که میتونه کاربراشون رو توی اپلیکیشنشون نگه داره. این از همه چیز برای یوتیوب مهمتره. این 2 تا بخش اول مهمترین پارت دیسکریپشنتونه. توی بخش سومم باید شبکه‌های اجتماعی دیگه‌تون رو بذارید. مثلا اگه اینستاگرام دارید، تلگرام دارید، توییتر دارید یا هر چیز دیگه اینجا میتونید بذارید. توی بخش سوم توی تمپلیت هم هست میتونید مال خودتون رو اضافه بکنید که کسی که میاد توی دیسکریپشن بتونه خیلی راحت توی شبکه‌های اجتماعی دیگه هم پیداتون بکنه. این از این لحاظ مهمه که کاری میکنه ارتباطتون رو با مخاطب عمیق‌تر بکنید. یعنی طرف توی جای مختلف میتونه شما رو چک بکنه. در نتیجه با شخص شما ارتباط بیشتری میگیره و ممکنه بیشتر بیاد چنلتون رو چک بکنه ببینه ویدیو جدید گذاشتید یا نه. من اونجا چنل تلگرام، پیج اینستاگرام و جدیدن اکانت توییتر هم اونجا گذاشتم. بچا اونجا من بیشتر مصرف کنندم تا کریئتور و اونجا خودم توییت میخونم و اصلا فالوور آنچنانی نداره، فقط گذاشتم باشه. فکر کنم یه 10-15 تا فالوور داره. شما میتونید دقیقاً این کارو برای خودتون تکرار بکنید. گفتم کاری میکنه که توی طولانی مدت ارتباطتون رو با مخاطب عمیق‌تر بکنه. اینم از این. توی بخش 4 و پایین‌ترین قسمت دیسکریپشن من میام یه توضیح کلی انگلیسی راجع به ویدیو میدم. اینا رو که توضیح دادم توی 1-2 خط پایینش مخاطب هدف این ویدیو رو به صورت کلی به یوتیوب توضیح میدم که آقا این ویدیو رو من برای کسی ساختم که به یوتیوب علاقه‌منده و میخواد روش فعالیت بکنه، مثلا که شاید بتونه به الگوریتم کمک بکنه که ویدیو رو بهتر به مخاطب هدف برسونه. میگم این بخش اصلا اجباری نیست و اگرم اینو نذارید هیچ اتفاق عجیب غریبی نمیفته. اینا رو من فقط برای محکم کاری مینویسم که باشه بگم دیگه هر کاری تونستم کردم. اینم از 4 تا بخش دیسکریپشن. فقط یه نکته کوچیک دیگه، من توی تمپلیت هم اون پایین تایم استمپا رو هم گذاشتم. این تایم استمپا خیلی مهمه و حتما بذارینشون، چون کمک میکنه به مخاطباتون که خیلی راحت توی ویدیوتون بیان و برن به اون بخشی که میخوان ببینن و اونجا رو نگاه بکنن. جدا از این من یه چیز دیگه هم متوجه شدم، وقتی شما سرچ میکنید توی گوگل هوش مصنوعی این
تایم استمپا رو جدا جدا باز میکنه و متن اون تایم استمپا رو نگاه میکنه ببینه راجع به چی دقیقاً حرف زدید. پس بد نیست که حتما ازش استفاده بکنید. طریقه استفاده ازش هم اینجوریه. اون تایم عددی که سمت راست هست دقیقاً تایمیه که هر بخش شروع میشه. یعنی مثلا آقا بخش اول ویدیوتون توی دقیقه 3 شروع میشه، اینجا دقیقاً مینویسید دقیقه 3 و جلوش هم متن اون بخش رو مینویسید که آقا سرتیتر اون بخش چی هست. به همین سبک این تایم استمپا رو که بذارید روی ویدیو خودش اتوماتیک اعمال میشه دیگه. این هم من براتون درست کردم، لازم نیست کار عجیب غریبی بکنید. حالا وقتی هم تایتل هم دیسکریپشن رو درست کردین، بخش بعدی که میبینید تنظیمات ویدیوتونه. ببین یه بار برای همیشه اینجوری که بهت میگم این تنظیمات رو انجام بده و بذار روی پیش‌فرض چنلت که دیگه لازم نباشه هر بار که ویدیو آپلود میکنی بیای دونه دونه اینا رو بزنی. برای این کار برو تو یوتیوب استودیو، تو قسمت تنظیمات برو تو قسمت چنل و اینجا حتما این گزینه رو بذار روی Not Made for Kids. این یعنی محتوایی که تو چنلت آپلود میکنی صرفاً برای کودکان نیست. محتوای کودکان توی همه جای دنیا خیلی چیز حساسیه و روی یوتیوب هم همین جوریه. کسایی که محتوای مخصوص کودکان میسازن ویدیوهاشون خیلی سخت‌تر آنالیز میشه و اگه چیز عجیب غریبی توش باشه دهنشون رو سرویس میکنن. از اون طرف درآمدش خیلی کمتره، چون اصولاً بچه‌ها این شکلی هستن که یه موزیکی، یه فیلمی، یه چیزی رو میذارن 200,000 بار گوش میدن. به این خاطر یوتیوب اومده این دوتا رو از هم جدا کرده. محتوای کودکان هم محتوای خیلی حساسیه و از اونجایی که تقریبا 99.9% مطمئنم که کسایی که دارن این ویدیو رو میبینن محتوایی که میسازن فقط برای کودکان نیست، لطفاً اینو بذارید Not Made for Kids. مگه این که دیگه رسما کارتون میسازید. اگه رسما داری کارتون میسازی بزن روی yes. ولی اینم بدون که محتوای کودکان هم درآمدش کمتره، هم باید خیلی مراقب باشی، چون میگم خیلی راحت میزنه چنلتو میکنه اگه چیز عجیب غریب و چیزی بذاری که برای کودکان نباشه توی چنلت. این از این وقت اینو بذارین دیگه، یعنی محتوایی که میذارید توی چنلتون برای همه رنجای سنیه. اینجا توی قسمت چنل دیگه بقیه چیزا رو دست نزنید، بیاید پایینتر این قسمت که بخش اتوماتیک دابینگ تیکاشون رو اینجوری که براتون گذاشتم فعال بکنید. این میاد چیکار میکنه؟ میاد ویدیوهاتون رو اتوماتیک ترجمه میکنه به زبونهای دیگه. مثلا ما که ویدیو فارسی گذاشتیم ترجمه میکنه به انگلیسی برای مخاطبایی که انگلیسی زبونن. فعلا این قابلیت چیزی فراتر از افتضاحه و خوب نیست، ولی قطعا در آینده بهتر میشه. این الان تازه برای فارسی هم اومده، خیلی حتی برای انگلیسی هم خوب نیست. یعنی انگلیسی رو تبدیل بکنه به زبونهای دیگه هم حتی برای اونم خوب نیست دیگه، چه برسه به تبدیل کردن فارسی به انگلیسی و زبونهای دیگه. ولی میگم کلا نگاهتون به آینده باشه و اینو فعال بکنید، چیز خوبیه. بقیه چیزا هم دیگه اینجا دست نزنید، برید توی آپلود دیفالت. اینجا همونجوری که میبینید دیسکریپشن دیفالت رو براتون میذاره که هر موقع که ویدیو آپلود کردید به صورت دیفالت این متن روش هست دیگه، خودتون فقط تغییر میدید. اون تمپلیت آماده دیسکریپشنی هم که من بهتون دادم و کپی بکنید بذارید اینجا باشه. این از این. بیاید پایینتر، اینجا یه بخشی گذاشته که ویزیبیلیتی ویدیوهاتون رو نشون میده که وقتی ویدیوتون رو آپلود میکنید ویدیوتون پابلیک باشه یا پرایوت باشه یا حالا آن لیستد باشه. این چرا مهمه و باید حتما بذاریدش روی پرایوت؟ به چند دلیل. یکی این که ویدیو رو وقتی آپلود میکنید ممکنه 1000 تا مشکل داشته باشه. یعنی آقا دیسکریپشنش رو خوب ننوشته باشید، تایتلش مشکل داشته باشه، نظرتون رو راجع به تامنیلش میتونید عوض بکنید بعداً. اگه ویدیوتون رو در جا پابلیک بکنید، ویدیو توی اون ساعت‌های اولش با اون مشکلی که داشته پابلیک شده و مردم دیدنش، که ساعت‌های اولم خیلی برای ویدیو مهمه. ولی اگه بذاریدش روی پرایوت میتونید سر فرصت بشینید همه چیزا رو دابل چک بکنید، ببینید آقا مشکلی داره دیسکریپشن، چیزی رو توپق زدم، لینکی رو اشتباه گذاشتم، نذاشتم، چیزای مختلفو چک بکنید. بعد اینکه مطمئن شدید بعدش پابلیکش بکنید. این یه دلیل. دلیل دومش هم اینه که هیچ وقت تا وقتی که ویدیوتون به صورت کامل پروسس نشده روی 4K پابلیکش نکنید. یعنی چی؟ یعنی وقتی ویدیوتون رو شما آپلود میکنید اول کامل آپلود میشه، بعدش یوتیوب میاد پروسسش میکنه که با بالاترین کیفیت بذاره برای مردم. اینو از کجا میتونید بفهمید؟ این قسمت وقتی ویدیوتون رو دارید آپلود میکنید، قسمت 4K که اینجا مثلا نوشته چشمک زنه، یعنی هنوز فعال نشده. وقتی آپلود کامل میشه کیفیت SD و HD فقط آپلود میشه. برای آپلود شدن 4K یوتیوب حتما باید بیاد پروسسش بکنه، بعدش 4K رو نهایی میکنه. پس ویدیوتون رو پرایوت آپلود بکنید تا این پروسس هم حتما انجام بشه کامل و بعد اون با خیال راحت میتونید پابلیک بکنید ویدیوتون رو که بره به کارش. پس این قسمت هم بذارید روی پرایوت. حالا همینجا از اون بالا ادوانس ستینگز رو بزنید. تو این قسمت کاتگوری چنلتون رو باید مشخص بکنید که آقا چنلتون گیمینگ، اینترتینمنت، ادویکیشن و چیه، در اصل برای چه مخاطبیه.
این میتونه به الگوریتم بهتر کمک بکنه که ویدیوهاتون برای چه مخاطبایی. اینو بسته به موضوع چنلتون باید انتخاب بکنید. مثلا اگه گیمرید و ویدیو گیم میذارید طبیعتا این بخشو باید بذارید روی گیمینگ، یا اگه محتوای مثلا فان میذارید باید بذارید روی اینترتینمنت. من مثلا برای چنل خودم گذاشتم روی ایژوکیشن، چون چنل من آموزشیه و دارم آموزش یوتیوب میدم. کنار همین قسمت زبان ویدیوتون و زبان تایتل و دیسکریپشنتون حتما بذارید روی فارسی. اگه فارسی تولید محتوا میکنید حتما بذارید روی فارسی. و 3 مدل هم فارسی داریم، یکی فارسی افغانستان فکر میکنم، یکی فارسی ایرانه و یکی هم فارسی کلیه. حتما بذارید روی این فارسی کلی، اونی که خالی فقط نوشته فارسی. این کاری میکنه که ویدیوهاتون همه فارسی زبانهای دنیا رو شامل بشه، نه فقط یه سری خاص از فارسی زبونا. و بازم اینم به الگوریتم کمک میکنه. اینم از این دیگه تنظیمات دیگه اینجا نداریم و تموم شد دیگه. لازم نیست هر بار ویدیو آپلود میکنید بیاید دونه دونه اینا رو بزنید. اینا مهمترین چیزایی بود که باید بزنید. دیگه تنظیماتی نداریم که انجام بدید. گزینه سیو رو بزنید و تمام. الان فقط میمونه تایمی که ویدیوتون رو پابلیک میکنید. چیزی که من به تجربه به دست آوردم، بهترین تایمی که میتونید ویدیوتون رو پابلیک بکنید بسته به مخاطب هدفتون، که حالا من منظورم کسایی که فارسی زبونن و بیشترشون توی ایرانن، حداقل 6 ساعت قبل از زمان پیک و انفجار کسایی که آنلاینن. مثلا اگه پیک یوتیوب بین ساعت 8 تا 10 شب برای فارسی زبونا، شما باید حداقل 6 ساعت قبل این تایم ویدیو آپلود بکنید، که من خودم بین ساعت 10 صبح تا 2 ظهر ویدیو رو آپلود میکنم. حالا مثلا اگه شما مخاطب هدفتون آمریکاست باید به ظهر اونا ویدیو رو آپلود بکنید. چرا این شکلی بهتره؟ چون توی اون 6 7 ساعتی که شما ویدیوتون رو آپلود کردید قبل اون پیک باری که هنوز مونده بهش برسه، یوتیوب میاد ویدیوتون رو آنالیز میکنه و مخاطب هدفی که این ویدیو به دردش میخوره رو پیدا میکنه و توی اوج آنلاین بودنشون بهشون نشونش میده. اینجوری شما از کسایی که توی پیک تازه ویدیوشون رو آپلود میکنن جلوترین، ویدیوتون آنالیز شده و دیگه یوتیوب ریسک نمیکنه همینجوری ویدیو رو به طرف نشون بده. ویدیوتون قبلا آنالیز شده، تست شده و به مخاطبای درستش توی تایم پیک نشون داده میشه. اینجوری ویدیوتون میفته روی مسیر درست و اتوماتیک میفته روی غلطک ویو گرفتن. این تنظیماتو اگه قبل آپلود کردن ویدیوت انجام بدی، پتانسیل ویو گرفتن تو به شدت میبری بالا. ولی اینو بدون که به شرطی این اتفاق میفته و ویو خوبی میگیری که در اصل ویدیو با کیفیتی ساخته باشی. برای اینکه ثابت بکنم که کیفیت ویدیو از همه چیز مهمتره، همین چنلمو فقط با یه دونه ویدیو به درآمد رسوندم. توی ویدیویی که اینجا گذاشتم کامل توضیح دادم که چجوری فقط با اون یه دونه ویدیو این چنلمو به درآمد رسوندم و دقیقاً گفتم که چجوری فقط توی 5 مرحله تو هم میتونی کاری که من کردم و برای خودت تکرار کنی.